پل دیود چیه و چطور کار میکنه؟ پل دیود یکی از مهمترین قطعات الکترونیکیه برای تبدیل جریان AC یا همون متناوب به DC که مستقیمه. میدونیم که برق شهری ما 220 ولت AC با فرکانس 50 هرتز، یعنی جریانش جهتش عوض میشه. نیم سیکل اول بالای محور و مثبته که با رنگ قرمز من نشون دادم. نیم سیکل دومم پایین محوره و منفی و رنگش هم آبیه. اگه دوست داری بدونی جریان AC و DC دقیقاً چطوری کار میکنن، یه انیمیشن جدا براش ساختم، لینکش رو این پایین توی توضیحات میذارم یا آخر ویدیو قرارش میدم. حالا اگه یه پل دیود رو جلوی یک منبع تغذیه AC مثلا 12 ولت قرار بدیم، شکل موج خروجی تغییر میکنه. خروجی هر دو نیم سیکل چه مثبت چه منفی در یک جهت مثبت قرار میگیرن. به این پدیده میگیم یکسوسازی تمام موج. البته خروجی هنوز کامل صاف نیست، پستی و بلندیایی داره که بهش میگیم ریپل. برای صاف کردن و فیلتر کردنش از خازن استفاده میکنیم که جلوتر توضیح میدم. بریم سراغ عملکرد خود پل دیود. وقتی جریان از منبع مدار وارد میشه، در نیم سیکل اول دیود شماره 1 باز میشه، جریان ازش عبور میکنه، به لامپ یا مصرف کننده میرسه، بعد از لامپ عبور میکنه و از مسیر دیود شماره 2 برمیگرده به منبع AC. در نیم سیکل دوم جهت منبع دیگه عوض میشه. حالا دیود شماره 3 و 4 وارد عمل میشن. جریان از دیود شماره 3 وارد میشه، از لامپ عبور میکنه و از دیود شماره 4 برمیگرده به منبع اصلیمون. حالا برسیم به نقش خازن در خروجی پل دیود. فرض کن یک کلید داری که با باز و بسته کردنش جریان قطع و وصل میشه. وقتی یه خازن قبل از لامپ قرار بدی، این خازن در لحظه قطع شدن جریان انرژی ذخیره شدهش رو به اون لامپ میده و باعث میشه که لامپ ناگهان خاموش نشه. اگه دوست داری بدونی یه خازن چطوری کار میکنه، یه انیمیشن جدا برای ساختم که لینکش رو پایین توی دیسکریپشن قرار میدم یا در انتهای ویدیو میتونید ببینیدش. به همین شکل اگه خازن رو در خروجی پل دیود بذاریم، وقتی جریان از نیم سیکل اول به دوم تغییر میکنه، خازن بین اون دو لحظه کوتاه که ولتاژ صفر میشه جریان رو خودش تامین میکنه. در نتیجه خروجی صافتر و یک نواختر میشه و تقریبا ریپل ها از بین میرن و اینجاست که از برق متناوب یا همون AC یه جریان مستقیم یک نواخت میگیریم. اگه این انیمیشن برات مفید بود، برای حمایت از هوک لایک کن و کانال رو دنبال کن